این ویدیو اصلا برای تو نیست. اگر هنوز فکر میکنی که طراحی کاورای پیج اینستاگرام توش تأثیری توی جذب فالوور یا افزایش بازدیدت نداره، ویترین پیج تو همین کاوراییه که تو برای پیج طراحی میکنی. پس اگر این قضیه برات مهمه تا آخر این ویدیو رو ببین و با من باش. خب بریم که یک کاور خیلی جذاب رو برای هایلایت هامون درست بکنیم. طراحی کاور بستگی به ماهیت پیج شما داره. مثلا پیج شما میتونه شخصی باشه، آنلاین شاپ باشه، یا برای سفر و تفریحات شما باشه، یا حتی شما یک هنرمند باشید. برای طراحی کاور خودم از قسمت فایل نیو یک فایل جدید رو ایجاد میکنم. اندازش رو 1080 در 1080 میدم. رزولوشن 300 یا 72 خیلی تفاوت نمیکنه. کلیت رو میزنم. یک فایل جدید برای من ایجاد میشه. میرم روی قسمت شیپ، یک شیپ دایره‌ای رو انتخاب میکنم. روی صفحم دوبار کلیک میکنم و این بار اندازه 1080 در 1080 رو بهش میدم. یک فایل جدید برای من ایجاد میشه. اون رو مرکز صفحم قرار میدم. رنگش رو میتونید هر رنگی که دوست داشتید بذارید. اگر بخواید که از آیکون ها استفاده بکنید میتونید وارد سایت فلت آیکون بشید. در این قسمت میتونید اون فیلدی که مد نظرتون هست رو سرچ بکنید. مثلا من فوتوگرافی رو میزنم. وقتی که سرچ رو میزنم میبینم که کلی آیکون برای من میاد که بسته به اون سبکی که میخوام استفاده کنم میرم و اون رو دانلود میکنم. من از قبل یک آیکون رو انتخاب کردم و اون رو میارم و وارد کارم میکنم. اندازش رو تنظیم میکنم. شما میتونید اینجا از نوشته استفاده کنید، میتونید عکس خودتون باشید، هیچ محدودیتی نداره. برای اینکه کاورم جذاب‌تر بشه روی لای شیپ هم میرم و از این قسمت استروکش رو مثلا مشکی میکنم. بعض اپیرینس به خاطر اینکه استروکم بیرون نظره میارم و روی قسمت بالا میذارم که به این صورت بشه. حالا اندازش رو هم میتونید تنظیم بکنید. لای بک‌گراند رو خاموش بکنید. کافیه که شما از این قسمت اکسپورت بکنید یا سیو بکنید. اگر میخواید به صورت ترانسپرنت باشه خب به صورت PNG اون رو ذخیره بکنید یا JPEG، تفاوتی نمیکنه. مثلا من PNG و اکسپورت میکنم، یک اسم براش انتخاب میکنم و اونو سیو میکنم. حالا کافیه شما که از این عکس استفاده کنید و اون رو ببرید وارد پیج اینستاگرامتون بکنید. همونجوری که میبینید پیج من قبل از اینکه براش کاور طراحی بکنم و بعد از اون هست. قضاوت با خودتون. خیلی ممنونم که با من بودید. لطفاً این ویدیو رو لایک کنید، سابسکرایب کنید و حتما به دوستاتون معرفی کنید.